سرود بهار. بار دگر فصل بهاران رسید، موسم گلگشت گلستان رسید. باز جهان زندگی آغاز کرد، ساز طرب زمزمه ها ساز کرد. بار گل آورد درخت کهن، چتر برافراشت به طرف چمن. رود همه نغمه و ساز و سرود، غنچه به لبخند لب از هم گشود. لاله که در سینه نهان داشت داغ، شعله زد افروخت به گلشن چراغ. دشت پر از جوش بهاران شده، ابر هم آبستن باران شده. چشم بد از ساحت گلزار دور، دست نسیم است به غربال نور. موج نگر ساحل دریا ببین، موج نگر ساحل دریا ببین، این همه زیبایی دنیا ببین. نکهت گل عطر خوش خاک را، گستره انجم و افلاک را. رنگ زمین مست و هوا مست شد، رقص کنان باد صبا مست شد. دید چو بر چهره گل ژاله ها، باده زد از ساغر آلاله ها. گشت سیه مست و ز گل باج خواست، وز لب او بوسه به تاراج خواست. راه سمن بر در گلخانه زد، موی بنفشه به هوس شانه زد. خیز دلا کم دگر اندیشه کن، سرخوشی باد صبا پیشه کن. چند توان سوختن و ساختن، بیهده هر لحظه خود باختن. شام و سحر از چه به غم سر کنی، شکوه ز مهر و مه و اختر کنی. خنده زنان از کف غم جام گیر، داد ز بی مهری ایام گیر. خنده زنان از کف غم جام گیر، داد ز بی مهری ایام گیر. مست که گفتم نه که گمراه باش، می نزده مست دل آگاه باش. سرو که پا برده به ژرفای خاک، سر زده بر اوج علی رغم تاک. راه فلک جز ره بیداد نیست، راه فلک جز ره بیداد نیست. هیچ دل از گردش آن شاد نیست. ساغرت ار چند پر از خون شود، چرخ مپندار دگرگون شود. ما که ندانیم در این رهگذر، باز ببینیم بهاری دگر. این همه چون نیست دو روز جهان، قدر همین یک دو دم ای دل بدان.